دوستای عزیز، ما هم بخیر. همراه قهرمان توکلی، قهرمان فروتان آمدیم پغمان یکم چکر دیگه. بعد از این مسابقه خیلی خسته شده بودیم. یک هفته رو ما را منیجر ما اجازه داده که باید چکرها رو کنیم دیگه. ما فعلا چکرهای پنجشیر را زدیم، فعلا پغمان هستیم. فردا هم بخیر. برنامه کجا را داریم؟ نورستان دیگه. بخیر میریم نورستان. دوستان، چکر و سیاحت خیلی خوب است. بعد از یک مدتی که خسته می باشید دوستا، بری سیاحت، ساعتتان تیر شوه، آب و هوایتان تغییر کنه. و کسایی که در خارج هستی، منظرهای افغانستان ما براتان نشان دادیم که افغانستان بهترین جا را داره که فعلا در قصر کجاستیم؟ پغمان. این دوستا سعی کنید طرف هم